سلام. خوش اومدید به کانال موسیقی و دنیای درون. من پدرام هستم و اینجا با هم به دنیایی سفر می‌کنیم که درد، رنج، تنهایی و امید در عمق لایه‌هاش تنیده شده. بتوون میگه آنجا که سخن از گفتن باز میماند، موسیقی آغاز میشود. خب، من چند تا اخطار همین اول ویدیو بدم. این ویدیو برای مخاطب عام نیست. اگر آدم سطحی هستی، اگر آدم بی‌حوصله‌ای هستی، اگر درکی از موسیقی نداری، این ویدیو به دردت نمیخوره. اما اگر اهل کتاب خوندنی و دلت میخواد یه داستان تاثیرگذار بشنوی، حتما تا آخر این ویدیو همراه من باش. تو این قسمت میخوایم بریم سراغ آلبوم Hand Cannot Erase از استیون جان ویلسون. شاهکار موسیقی. اثری که در 27 فوریه 2015 منتشر شد و منتقدا ازش به عنوان یکی از ماندگارترین آثار موسیقی پروگرسیو راک یاد میکنن. جالبه که بدونید ویلسون در همون سال در مراسم پروگرسیو میوزیک اوارد لقب کینگ آف پروگرسیو راک رو از آن خودش کرد و این آلبوم نقطه اوج خلاقیتش به حساب میاد. خب، قبل از هر چیز بذارید راجع به موضوع و حال و هوای این آلبوم براتون بگم. کانسپت این آلبوم از زندگی واقعی جویس کارول وینسنت گرفته شده. زنی 38 ساله، اهل لندن که در خانواده‌ای مهاجر به دنیا میاد. زندگی سختی رو تجربه میکنه. در 11 سالگی مادرش رو از دست داد، پدرش خانواده رو رها کرده بود و سرپرستی جویس رو 4 خواهر بزرگترش بر عهده داشتن. بعد از چند سال جویس از خانواده‌اش جدا میشه و تنها زندگی میکنه. اون حتی در رابطه عاطفیش هم قربانی خشونت خانگی میشه و در نهایت تصمیم میگیره خودش رو از دنیای اطراف پنهان کنه. اما دردناکترین قسمت داستان اینجاست. در سال 2003 جویس در آپارتمان خودش فوت میکنه. اما تا 2 سال بعد هیچ کس از مرگش مطلع نمیشه. همسایه ها فکر میکردن بوی نامطبوع جسد به خاطر زباله‌های اطرافه و تلویزیونی که هنوز روشن بود باعث میشد صدای سکوت مرگ شنیده نشه. در نهایت در سال 2006 مامورین دولتی به دلیل بدهی‌های مالی جویس وارد خونه میشن و جسدش رو کشف میکنن. یه لحظه بهش فکر کنید. هیچ کس، هیچ یاری، هیچ خانواده‌ای و هیچ دوستی نداشته باشید که حتی سراغتون رو بگیره. امیدوارم شنیدن این داستان باعث بشه که قدر آدمای اطرافتون رو بیشتر بدونید. عمق تنهایی این فرد که حتی تا 2 سال بعد هیچ کس از مرگش مطلع نشد، چنان درد عمیقی رو با خودش به همراه داره که الهام بخش ویلسون برای ساخت این آلبوم میشه. ویلسون فقط آهنگساز نیست. اون کاوشگریه در دنیای روان انسان. به مسائل شخصیتی و روانشناسی کاملا مسلطه و میتونه مفاهیمی مثل انزوا، فراموش شدن، تنهایی مدرن و دردهای انسانی رو به شکلی شاعرانه با موسیقی همراه کنه. بریم سراغ خود آلبوم. ویلسون از داستانی که براتون تعریف کردم الهام میگیره و یه شخصیت خلق میکنه. کلا سبک ویلسون اینجوریه، یه شخصیت اصلی با یه سری ویژگی‌های شخصیتی خلق میکنه و داستان‌هایی که برای اون آدم اتفاق میفته رو به شکل روایتگونه به موسیقی تبدیل میکنه. شخصیت این آلبوم یه زن مدرن، تحصیل کرده و مستقله که در کودکیش خانواده‌اش رو از دست میده. یه تایمی با خواهر ناتنیش زندگی کرده، عاشق میشه اما همسر و فرزندانش رو از دست میده و در نهایت در تنهایی و انزوا فرو میره. از ویژگی‌های اصلی شخصیتیش هم میشه به درونگرایی و اجتنابی بودن، اسکیزوئید، سندروم پس از سانحه و افسرده‌خویی اشاره کرد. نسخه رسمی آلبوم 11 قطعه است که در مجموع حدود 65 دقیقه زمان داره. ساختار زمانی آلبوم سیر خطی نداره و مثل ذهن انسان طراحی شده. پر از پرش‌های ذهنی، تردید و پشیمونی. قطعات آلبوم بعضیاشون به هم پیوستن و بعضیاشون جدا از هم هستن، اما در کل همبستگی بسیار خوبی با هم دیگه دارن. چه از لحاظ معنایی و چه از لحاظ هارمونی موسیقی. و عملاً
یک رمان صوتی با داستان عمیق به حساب میاد. از اونجایی که به دلیل قوانین کپی رایت نمیتونم موسیقی رو توی ویدیو کامل پخش بکنم، لینک کانال گذاشتم و میتونید برید آهنگا رو از اونجا دانلود بکنید و همزمان با من گوش بدید. یادتون نره حتما از هدفون استفاده کنید، چون این سبک موسیقی پر از لایه‌های صوتیه و جزئیات بسیار ظریفی داره. یه جوریه که شما هر دفعه که گوش میدید میتونید یه صدای جدیدی از توش بشنوید. پس اگر از هدفون استفاده نکنید طبیعتاً خیلی از این جزئیات هم از دست میدید. لطفاً موقع کار گوش ندید، توی ماشین گوش ندید، نمیدونم. برید تو اتاق بشینید، چشاتون رو ببندید و آهنگ گوش بدید. وسطش هم چت نکنید، نمیدونم با کسی هم حرف نزنید. انگار که میخواید کتاب بخونید. قطعاً ارزشش رو داره. انقدر با ارزش هستش که من چند هفته زمان گذاشتم و این محتوا رو تولید کردم. خب، قطعه اول. First regret. اولین حسرت. یک شروع عمیق و شاعرانه برای روایتی که قرار عمقش رو لمس کنیم. ویلسون در این آلبوم هم مثل اکثر کارهاش اولین قطعه رو به معرفی اتمسفر کلی آلبوم اختصاص داده و فضایی مرموز از درد و رنج و کورسویی از امید خلق کرد. بریم گوش بدیم آهنگ. صداهایی که میاد، صدای بارون، حال و هوای کودکی و یک صدای مهیب که آروم آروم کل فضا رو پر میکنه. مثل عبور از تونل که انگار شما رو میبره به گذشته. و یهو صدای پیانو با ملودی نرم و تکرار شونده که احساستون رو درگیر میکنه. ملودی‌ها و آکوردهایی که میشنوید تم اصلی آلبوم هستن و در طول مسیر آلبوم در جاهای مختلفش تکرار میشن و به نوعی سازه اصلی کل اثر رو تشکیل میدن. در مورد این قطعه میتونیم اینجوری بگیم: اولین جایی که شخصیت اصلی داستان داره به عقب نگاه میکنه. شاید حسرت دوران کودکیش رو میخوره، یا شاید داره برای اولین بار زخم‌های دوران کودکیش رو لمس میکنه. منو یاد یه شعر میندازه: شور و حال کودکی بر نگردد دریغا، قیل و قال کودکی بر نگردد دریغا. قطعه دوم. 3 years older. 3 سال پیرتر. بریم با هم گوش بدیم. یه 40 ثانیه‌ای اولش اینترو داره و بعدش موزیک با یه حالت انرژیک مثبت شروع میشه و بعد از اون هم یه فراز و فرودهایی به سمت ترس و خشم داره. تا 2 دقیقه خیلی قشنگ داستان رو برات تعریف میکنه و به خودت میای میبینی که حال و هوات کاملا دگرگون شده و توی فضای موسیقی قرار گرفتی. یه تکرار شوندگی توی موزیک هست که اصطلاحاً بهش میگیم لوپ. توی موسیقی پروگرسیو زمانی از لوپ استفاده میشه که سوژه اصلی یا توی موقعیتی گیر کرده که نمیتونه ازش خارج بشه، یا داره مدام خاطرات گذشته و حالش رو مرور میکنه و بین این دوتا گیر افتاده. بعد از اون نوبت سولوی الکتریک میرسه و بعد از شنیدن این سولوی زیبا یهو همه چیز فروکش میکنه. آروم آروم آمادت میکنه برای شنیدن داستان اصلی. نزدیکت میشه و در گوشت شروع میکنه بخوندن. Cross the schoolyard with your head held down. Walk the streets under the breaking clouds. With 100 futures cascading out. It's complicated.
عالم ویلسون معمولاً یه شکلیه که خیلی بازه. یعنی هر کسی میتونه برداشت شخصی خودش رو داشته باشه ولی در عین حال همه اون برداشت‌ها یک هدف واحد رو دنبال کنن. برای همینم چیزایی که من میگم ممکنه که 100% درست نباشه و یه بخشیش مربوط به برداشت‌های شخصی من از آهنگای ویلسون باشه. من از رو بعضی از اشعارش رو براتون بخونم. بند اول راجع به دوران مدرسه و احساس انزوای سوژه صحبت میکنه و یادآور زمانیه که وقتی به آینده فکر میکرد مسیرهای بیشماری رو برای پیشرفت جلوی خودش میدید و این باعث سردرگمیش میشد. تو بند دوم عشق رو به عنوان خاطره‌ای مبهم به یاد میاره که مثل مهی خفه کننده اجازه نفس کشیدن رو ازش میگرفته و حالا که تنها شده احساس آزادی میکنه. هرچند که این آزادی به شدت دردناکه و با غم تنهایی ادغام شده. و بعد میگه You're 3 years older and you'll always be now. تو 3 سال بزرگتر شدی. تجربه عشق و دلشکستگی تو رو از لحاظ روحی و احساسی پیرتر کرده و این تغییر یه تغییر همیشگیه. تو دیگه اون آدم سابق نیستی که با بیخیالی عاشقی میکرد. در ادامه میگه یه زمانی یه نفر پیدا شد که به نظر می اومد بهت اهمیت میده، اما اون هم مثل مسافری اومد تو زندگی تو رفت و تو به یه زندگی ساده و بی ارتباط پناه بردی. لیستی از حسرت‌های زندگی تهیه میکنی و اونا رو با کسایی به اشتراک میذاری که هیچ وقت ندیدیشون و آهسته به سمت قفسه داروهات حرکت میکنی. من بیشتر از اون چیزی که فکرش رو میکنی میفهممت. من بیشتر از اون چیزی که نشون میدم دوستت دارم. لحنی که استفاده کرده یه لحن دوگانه داره و به نظر میاد که راوی داره پیامش رو به سوژه اصلی میرسونه. اما به نظر من این گفتگو بیشتر شبیه یک گفتگوی درونیه. اون زمانی که آدم داره با خودش صحبت میکنه و اینجا هم به نظر میاد که سوژه داره این حرفا رو به خودش میزنه. مخصوصاً اونجایی که برگشته و میگه من بیشتر از هر کسی تو رو میفهمم و من بیشتر از اون چیزی که فکرشو میکنی دوستت دارم. میدونی اون زمانی که آدم مجبوری که خودش رو در آغوش بگیره با تمام حسرت‌ها و تمام پشیمونی‌ها، مجبوری که خودش با خودش مهربون باشه. سوژه داره به وضوح خاطرات و حسرت‌های گذشتش رو مرور میکنه. و خب بعد از این کار چی میاد سراغ آدم؟ خشم. اون خشم فرو خورده بالا میاد و شروع میکنه به سرزنش کردن. Shame on you for getting older every day. This place is not for you, so why do you used to stay? Standing with the other f***s in the rain. Life is not some silly cue for you to claim. You have to pay. لعنت بهت. تو هر روز داری عمرت رو از دست میدی ولی موندی جایی که بهش تعلق نداری. کنار آدم‌هایی میری زیر بارون که میدونی مال تو نیستن. شاید خیلیامون این صدا رو توی ذهنمون شنیده باشیم. اون جایی که میدونی جایی وایسادی که جای اشتباهیه. میتونه رابطت باشه، میتونه محل کارت باشه، میتونه محل زندگیت باشه، میتونه آدمای اطرافت باشن. ولی خب نتونستی و ادامه دادی. بعد از این اشعار دوباره وارد موزیک میشیم. موسیقی که با تمام وجودش داره خشم و احساس کلافگی رو بهت القا میکنه. اما از ویژگی آهنگای ویلسون اینه که همه چیز گذراست. مثل زندگی میمونه. یه جورایی مثل انما العسر یسرا میمونه. یه ذره تحمل بکنید دوباره همه چیز آروم میشه. خیلی واقعا میشه تا صبح راجع به این آهنگ ها صحبت کرد، اما وقتمون کوتاهه و به نظرم تا همینجا کافیه. بریم سراغ آهنگ بعدی. قطعه سوم Hand Cannot Erase. یه موزیک عاشقانه پر از مفاهیم عمیق رابطه. اولین باری که این آهنگو گوش دادم حدود سال 2015-16 بود و من تقریبا 23-4 سالم بود. نمیدونی چقدر ذوق کردم از اینکه یه نفر افکاری که من در مورد عشق و رابطه داشتم رو
اومده به شکلی به زبان موسیقی بیانش کرده و اتفاقا با من هم نظره. حتی همین الان هم اگه از من در مورد رابطه بپرسن، تصویری که از رابطه عمیق دارم تو ذهنم همچین چیزی. شعرش رو براتون بخونم. ما با همین عشق رو داریم، حتی اگه کافی نیست. با اینکه به هم زخم زدیم، اما سختی‌های زندگی باعث نمیشه از هم دل سرد بشیم. به دوستامون نامه‌های دروغین میزنیم تا حفظ ظاهر کنیم و کسی متوجه نشه چه سختی‌هایی تحمل کردیم. اگه بدون هم تنها باشیم، حس خوبی نداریم. هیچ چیزی این عشق رو از بین نمیبره. چنین عشقی ما رو قوی میکنه. سخت نمیگیریم و اگه کارها درست پیش نره بهش میخندیم. اگه گاهی به فضای شخصی نیاز پیدا کردم، مشکل از تو نیست، به خودت نگیر. اعتماد یعنی نیازی نیست هر لحظه پیش هم باشیم. تصویری که این شعر از رابطه عاشقانه خلق میکنه، یه دوست داشتن زیاد همراه با یه کار تیمیه که هر دو نفر در برابر مشکلات هوای همدیگر رو دارن و حتی اگه مشکلی پیش بیاد و خطایی سر بزنه، همدیگر رو محکوم نمی‌کنن و حتی بهش میخندن. نیاز به فضای شخصی رو به رسمیت میشناسن و همدیگر رو کنترل نمی‌کنن و در این حال وقتی که از هم دور میشن دلتنگ هم میشن. بریم سراغ آهنگ بعدی. قطعه 4. Perfect Life. زندگی بی‌نقص. یه داستان احساسی در مورد دوستی کوتاه مدت اما تاثیرگذار. متن این آهنگ در مورد زمانیه که سوژه اصلی ما 13 سالش بوده و با دختری که 16 سالش بوده یه رابطه عمیق و خواهرانه رو به مدت 6 ماه تجربه. اونها در این مدت آهنگ گوش میدن، کتاب میخونن و لحظات بسیار عمیقی رو با همدیگه تجربه میکنن. اما در نهایت زندگی اونها رو از همدیگه جدا میکنه و فقط خاطراتی مبهم باقی میمونه. این قطع ارتباط ناگهانی باعث ایجاد حس دلتنگی شدید و حسرت برای شخصیت اصلی داستان ما میشه. این آهنگ فضایی ملایم و عمیق داره که با صدای دکلمه راوی همراه شده و جمله‌ای تکرار شونده We have got the perfect life. ما زندگی بی‌نقصی داریم. یه جورایی شبیه طنز تلخ میمونه. هیچ چیزی تو این دنیا کامل نیست. و حتی رابطه بی‌نقصی که شخصیت اصلی داستان ما تجربه کرده بود فقط 6 ماه دوام داشت و نقص خودش رو با محدودیت زمان نشون. بریم سراغ آهنگ بعد. قطعه 5 روتین. کار همیشگی. به جرأت یکی از بهترین کارهای ویلسونه، انقدر که این آهنگ عمیق و تاثیرگذاره. یه موزیک ویدیو بسیار زیبا هم داره که پیشنهاد میکنم حتما ببینیدش. در این قطعه با صدای نینه طیب آشنا میشیم. این آلبوم اولین همکاری نینه طیب با استیون ویلسون بوده و به نظر من واقعا ترکیب برندن. یعنی انقدر صدای نینه طیب روی کارهای ویلسون به خوبی نشسته که صدای هیچ کس دیگه ای رو نمیشه روی این آهنگا تصور کرد. نحوه آشناییشون هم از طریق اویو گیفن بوده. خب نینه طیب با اویو گیفن همکاری میکرده. اویو گیفن هم که قبلا با استیون ویلسون همکاری داشته و این دو نفر از این طریق با هم دیگه آشنا میشن و یک ترکیب موسیقایی خیلی خوب رو با هم دیگه تشکیل میدن. بریم سراغ شعر آهنگ. اولش به نظر میاد داستان زنیه که خانه داره و داره کارهای خونه رو انجام میده. غذا درست میکنه، خونه رو مرتب میکنه، لباسا رو مرتب میکنه، به گربه ها غذا میده. اما وقتی جلوتر میریم میبینیم هر روز این آدم توی این تکرار گیر کرده و تو لوپی افتاده که نمیتونه ازش بیرون بیاد. یواش یواش متوجه میشیم که این زن فرزندانش رو از دست داده و برای اینکه با واقعیت روبرو نشه هر روز خودش رو با این کارهای تکراری سرگرم میکنه. خیلی از ما غم از دست دادن رو تجربه کردیم. ممکنه اعضای خانواده‌مون بوده، شریک عاطفیمون بوده
یا کسی بودی که خیلی دوستش داشتی. مرحله اول همیشه انکاره. اصلا نمیخوای قبول کنی که این آدم دیگه نیست. نمیخوای باور کنی که دیگه این ارتباط تموم شده. و مرحله آخر مرحله پذیرشه. اونجایی که متوجه شدی و دیگه میخوای بری پی زندگی عادیت. اما یه مرحله بین انکار و پذیرش همیشه وجود داره و اون فرار از واقعیت. اونجایی که فهمیدی اتفاقی افتاده ولی حجم این درد و این افکار انقدر زیاده که ترجیح میدی خودتو با کارهای تکراری و روزمره سرگرم کنی تا دیگه بهش فکر نکنی. یکی خودشو با کار خفه میکنه، یکی هر روز با دوستاش میره بیرون، یکی پیاده روی میکنه، یکی باشگاه میره، فقط برای اینکه حواس خودشو پرت کنه و با این درد مواجه نشه. اما یه روز صبح از خواب بیدار میشی و واقعیت مثل یک کشیده میخوره تو صورتت. اون روز روزیه که با اون درد مواجه شدی. آمادگیشو داشتی تا بفهمی که واقعاً دیگه این آدم تو زندگی تو نیست. و چقدر زیبا ویلسون این جنگ درونی بین رها کردن خاطرات و یادآوری خاطرات گذشته رو با شعر و موسیقی بیان کرد. در قسمت آخر آهنگ به همین صبح اشاره می‌کنه. Most beautiful morning forever, like the ones from far off away, with the hum of the bees and the jasmine sway. Don't ever let go. Try to let go. Don't ever let go. Try to let go. خب به رسم ویلسون حالا وقتشه که حال و هوامون عوض بشه. قطعه 6 و 7 هوم اینویژن، تهاجم خانگی و ریگرت 9 حسرت شماره 9. دو تا قطعه‌ای که به هم پیوسته هستن. شاهد یه موزیک پروگرسیو، ترکیب راک و الکترونیک با داینامیک بالا هستیم که حس تعلیق و اضطراب رو با خودش داره و یه کلافگی و آشفتگی رو القا میکنه. بعد از 3 دقیقه فضا آروم میشه و خواننده شروع میکنه به خوندن. مفاهیم شعرش اعتراضیه به دنیای مدرن، مصرفگرایی، دنیای مصنوعی، download the ocean and the sky، جایی که آسمون و دریا رو دانلود میکنی به جای اینکه بری از دیدنش لذت ببری. اعتراض به شبکه‌های اجتماعی، دنیای سطحی و جعلی، خشم از تکنولوژی که داره ارتباطات انسانی رو از بین میبره و در نهایت سردی و پوچی. این قطعه از یه بابت خیلی مهمه، چون نقطه عطفی برای ویلسونه و 4 تا آلبوم بعدیش یعنی To the Bone، The Future Bites، Harmony Codex و Overview رو به همین موضوعات اختصاص داده. مصرفگرایی، این که تو خونه هامون نشستیم و با جهان طبیعت قطع ارتباط کردیم. با آسمون، با دریا، با زمین، با ستاره ها، چیزایی که برای هزاران سال الهام بخش زندگی ما بودن. در ادامه وارد آهنگ ریگرت 9 میشیم. حسرت شماره 9. یه جورایی ریفر میزنه به اون شعر اول. یه لیستی از حسرت‌هات آماده میکنی و با کسانی که نمیشناسیشون به اشتراک میذاری. آهنگ با یه سینتیسایزر نرم به نوازندگی آدام هولزمن شروع میشه و فضایی تأملی، حسرتبار و گم شده رو القا میکنه. و بعد از اون قسمت مورد علاقه من، گیتار سولوی بی‌نظیر از گوتری گوان که امیدوارم ازش لذت ببرید. قطعه 8 ترانزینس، گذرا، یه وقفه احساسی در آلبوم و ایجاد فرصتی برای تأمل و اندیشیدن. یه آهنگ نمادین با ملودی آروم و متنی شاعرانه که به مفهوم گذرا بودن زندگی و اهمیت پذیرش تغییرات میپردازه. شعر
تصویری رو خلق میکنه از دختری که در قطار نشسته و این قطار وارد تاریکی تونل میشه. نماد خروج از دنیای کودکی و ورود به ناشناخته ها. نگرانی مادر از سختی های پیش رو که دختر درکی ازش نداره و جمله تکرار شونده پدر که میگه این تازه شروع ماجراست. قطعه نهم Ancestral اجدادی، آهنگی که نشون دهنده لحظه فروپاشی روانی شخصیت داستان. سوژه دچار انزوای عمیق اجتماعی و روانی شده و با گذشته و خاطراتش درگیره. دچار افسردگی شدیده و حتی توهماتی رو هم تجربه میکنه و به نوعی در حال سوگواری برای خودشه. بخشهایی از شعرش رو براتون میخونم. چیزهایی که زمانی مهم بودند در آخر اهمیتی ندارند. در این شهر کسانی هستند که تنها زندگی میکنند. پنهان میان ویرانه‌هایی جا مانده. وقتی چشم میبندند چیزهایی میبینند که وجود ندارد. بعد از این سوژه یه صداهای درونی میشنوه که انگار نیاکان و اجدادش دارن صداش میکنن. برگرد. اگه میخوای و هنوز به یاد میاری که کی هستی. چون اینجا چیزی برات نیست عزیزم و همه چیز گذراست. وقتی دنیا تو رو نخواد هیچ وقت بهت نمیگه چرا. میتونی در رو ببندی و تنها باشی اما نمیتونی زوالت رو انکار کنی. برگرد فرزندم. اگه میخوای برگرد. اینجا سوژه خاطراتی در خانه پدری و اجدادیش رو به یاد میاره که تداعیگر لحظات عمیق انسانیش بودن. Bicycle, garden wall, mother's call, love is born, after all, sleep that falls on me. دوچرخه، دیوار باغ، صدای مادر، عشقی که وجود داشت و تگرگی که بر سرم میبارید. بعد از این اشعار 1 دقیقه سولوی بسیار زیبا داریم با نوازندگی گوثری گوان. این قسمت نقطه اوج و دراماتیک کل این آلبوم به حساب میاد. با پایان سولو موزیک وارد یه چرخه تکرار بی پایان میشه که نماد افکاریه که متوقف نمیشن. موزیک سریع و هولناک میشه و حس وحشت، اضطراب، از دست رفتن کنترل و سقوط روانی رو القا میکنه و در 1 دقیقه پایانی احساس مرگ عاطفی، بی‌حسی و خلأ رو منتقل می‌کنه. و اما بخش پایانی آلبوم، قطعه 10 و 11 Happy Returns و Ascendant Here On. نامه ای ناتموم که شخصیت اصلی برای برادرش می‌نویسه. Hey brother, happy returns. It's been a while now. I bet you thought that I was dead. But I'm still here. Nothing's changed. Nothing's changed. بخش‌هایی از شعرش رو براتون ترجمه میکنم. سلام برادر. اوقاتت خوش. خیلی زمان گذشته. شرط میبندم فکر میکنی من مردم. اما هنوز اینجام و چیزی هم تغییر نکرده. دلم میخواست بگم سرم شلوغه. اما خب دروغه اگه اینو بگم. سالها مثل قطار میگذرن و میرن و من براشون دست تکون میدم. ولی اونها آهسته نمیشن. احساس میکنم دوباره دارم سقوط میکنم ولی این بار کسی نیست که منو بگیره. حس میکنم یه جور زندگی تو حاشیه و بی ثمر دارم. با پرداخت قبض‌ها مشکل دارم. راستی بچه‌ها هنوز منو یادشون میاد؟ و در آخر میگه الان یه جورایی خوابالودم. فردا نامه رو تموم میکنم. بعد از هپی ریترنز
وارد آخرین قطعه میشیم که فضای آرامش بخش داره. نماد آرامش بعد از رنج، پایان درد و شاید مرگ. خب این سفر به پایان رسید. امیدوارم که از مسیر لذت برده باشید و تونسته باشید با لایه‌های درونی این آلبوم ارتباط برقرار کرده باشید. خیلی ممنونم که تا انتهای ویدیو همراه من بودید. حجم مطالب خیلی زیاد بود و من تلاش کردم فقط بخشی از این مطالب رو با شما به اشتراک بذارم. اگر نظر، احساس یا تجربه‌ای در این زمینه داشتید ممنون میشم که کامنت کنید و اگر این سبک تحلیل براتون مفید بود با لایک و سابسکرایب حمایتم کنید. تا ویدیوی بعد، بدرود.